درایو، گوگل فوتوز، کلا فضای ابری چیه که هر روز ما داریم ازش استفاده میکنیم. سلام و ارادت، کیان هستم و خیلی خیلی خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو قرار در مورد یه چیزی صحبت بکنیم که هر روز ما داریم ازش استفاده میکنیم ولی خیلی نمیدونیم چیه، اصلا وجودش رو خودمون احساس نمیکنیم. چیزی به نام فضای ابری یا کلاود که هر روز داریم میبینیم توی زندگیمون، مثل یوتیوب، نتفلیکس، اسپاتیفای، گوگل درایو، حالا اگه استفاده بکنن گوگل فوتوز و کلی از این اپلیکیشن ها و پلتفرم هایی که داریم ازشون استفاده میکنیم، ولی دقیقاً نمیدونیم دارن با چی کار میکنن. چیزی به عنوان فضای ابری یا کلاود که توی این ویدیو قرار کامل در مورد صحبت بکنیم، ببینیم چیه، چجوری کار میکنه، مزایا معایبش چیه و توی آینده قرار چه اتفاقاتی واسش بیفته. پس حتما ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. فضای ذخیره سازی ابری یا کلاود یه چیزیه که اصلا ربطی به آسمون اینو نداره و داخل کامپیوتره. به جای اینکه شما بخواید یک عکس یا یک فیلم رو یا حتی فایل رو واسه فیزیکی داخل یک گوشی یا لپتاپ خاص داشته باشید و مجبور باشید واسه اینکه خب به اون فایلتون دسترسی پیدا بکنید لزوما فقط از اون گوشی یا از اون لپتاپ استفاده بکنید، یک فضایی رو بهتون میده که با هر دیوایس دیگه میتونید واردش بشید و از اون فایل هایی که داخل اون فضا گذاشتید استفاده بکنید. مثلا اگه بخوام مثال بزنم، گوگل درایو یک همچین چیزیه که شما هر فایلی که دوست داشته باشید رو داخلش آپلود میکنید و توی هر دیوایسی که بخواید وارد اکانتتون میشید و به اون فایل دسترسی پیدا میکنید. چیز خیلی میتونه کمک کننده باشه، هر روز هم داریم استفاده میکنیم. حالا توی ادامه میگم کجاها داریم استفاده میکنیم، ولی چیز خیلی کاربردیه. بخوام فرقش رو کنم با فضای عادی بگم اینه که دیگه لازم نیست صرفا فیزیکی اون دیوایستون رو حمل بکنید و یه دونه اینترنت لازم دارید که فقط به اون فضا دسترسی پیدا بکنید. حالا چجوری اصلا این داستانش چیه؟ به جای اینکه شما بخواد توی کامپیوترتون باشه، یا توی کامپیوترهایی که همیشه آنلاین هستن فایلتون رو قرار میدید. یک توی دیتا سنترهای خیلی بزرگ که شرکت‌های بزرگ دارن، یه سری کامپیوترها وجود داره، یه سری سرورها وجود داره که شما میاد فایلتون رو داخل اونجا قرار میدید و همیشه هم آنلاین، فقط نیاز به یه دونه اینترنت داری که ازش استفاده بکنی. مثلا پولتون میمونه، به جای اینکه شما پولتون رو داخل کیف پولتون داشته باشید به صورت فیزیکی از پول استفاده بکنید، میاد داخل بانک میذاریدش و اون بانکی که حالا شما پولتون رو داخلش گذاشتید میتونه توی تهران باشه، اصفهان باشه، شیراز باشه، هر جای ایران باشه یا حتی دنیا میتونید برید اون بانک و پولتون رو بگیرید و دیگه مشکلی نداره که حتما باید اون کیف پوله و اون پول به صورت فیزیکی همراهتون باشه. حالا اصلا چرا اسمشو گذاشتن کلاود یا ابر؟ اصلا چرا اسم دیگه ای نذاشتن؟ قدیما کلا اینترنت رو به شکلی یک ابر میشناختن. الان توی یک سری از سایت‌ها نگاه بکنید، کلا علامت اینترنت یه ابره و همین مونده دیگه. واسه فضای ابری در ازش استفاده میشه، فضایی که شما باید واسه دسترسی بهش لزوما به اینترنت وصل باشی و آنلاین باشی. حالا این چند مدل داره، فقط واسه ذخیره سازی، نمیدونم حالا اون اطلاعاتی که دارید استفاده نمیشه و میتونه کلی بخش‌های مختلف داشته باشه که تو ادامه کامل همشون رو بهتون معرفی میکنم. مورد اول همون فضای ذخیره سازیه که گفتم یه سری فایل دارید، عکس، فیلم، هر چیزی رو میاد داخل یک فضایی مثل گوگل درایو، مثل گوگل فوتوز، مثل دراپ باکس میندازید و اون فایل رو حالا توی دیوایس‌های مختلف با اون اکانتی که دارید بهشون دسترسی پیدا میکنید. ولی یه سری چیزای دیگه هم داره که شاید تا حالا نشنیده باشید. اگر از اینجور محتوا خوشتون میاد و به تکنولوژی علاقه‌مند هستید، خیلی خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله‌شو فعال کنید و نظرتون داخل بخش کامنت‌ها واسم بنویسید. یکی از اونها نرم افزار به عنوان سروره. یعنی شما نرم افزار رو یه چیزی شبیه به فضای ابری درست میکنید، مثل جیمیل که تمام ایمیل های ما داخل یک فضای ابری هستن و دیگه اصلا یه نرم افزار خیلی خاصی نیست که فقط روی گوشی نصب بشه و تمام. نه، یک فضای ابری ساخته شده و تمام ایمیل های ما و اطلاعات ما که داخل حالا برنامه جیمیل هستن توی فضای ابری دارن استفاده میشن. مورد بعدی پلتفرم به عنوان سرویس، یعنی بیشتر حالا مخصوص برنامه‌نویسا میخوان یه دونه اپلیکیشن بسازن، به جای اینکه حالا بیان خودشون دونه دونه زیر ساختاشون بسازن، یه دونه پلتفرم حالا میگیرن از جاهای مختلف و شرکت‌های مختلف و ازش استفاده میکنن. و مورد آخرم کلا زیر ساخته میاد به عنوان سرور استفاده میشه. به جای اینکه یک سری جاها، یک سری شرکت‌ها بخوان یه دونه سرور کلا بخرن که خب خیلی هزینه زیادی میتونه داشته باشه، اون سروری که بهشون فضا بده، نه اجاره میکنن. شرکت‌های مثل آمازون، مثل مایکروسافت که خودشون سرور دارن، میان اجاره میکنن
و از اون سرورها استفاده میکنن واسه ذخیره سازی اطلاعاتشون. پس فهمیدیم که این فضای ابری خیلی چیز مهمیه و اگه نباشه دیگه لزوما ما چیزی به نام اینترنت خیلی نخواهیم داشت، مثل نرم افزار مثل نتفلیکس دیگه ما نخواهیم داشت و هرگز وجود نخواهند داشت. چیز خیلی خیلی مهمه توی زندگیمون واسه ذخیره سازی اطلاعات. ولی این خب مثل هر چیز دیگه بی‌نقص نیست، معایبی هم داره. مثلا اینکه همیشه بود اینترنت داشته باشه دیگه، به صورت آفلاین نمیتونید اطلاعاتتون دسترسی پیدا بکنید، یا اینکه اگه بخواید خیلی فضای بیشتری رو بگیرید و ازش استفاده بکنید، مثلا در حد 30 40 100 گیگ و حتی ترابایت ها فضا بخواید بگیرید، باید اشتراک بخرید از اون جایی که حالا فضای ابری بهتون میده و باید اشتراکشو بخرید که هزینه‌ای هم داره. مورد بعدیش هم حریم خصوصیه که بارها شاید شنیده باشیم که یه سری جاها، یه سری هکرها تونستن به کلاود یه سری افراد دسترسی پیدا بکنن و اطلاعات محرمانه رو از اونجا بگیرن و پخش بکنن و خب مشکل به وجود بیاد. شاید این خبر رو بارها شنیده باشیم و مشکلات امنیتی و حریم خصوصی هم داره، ولی در کل چیز کاربردیه، ولی مشکلاتی که همونطور که گفتم داره. همونطور که گفتم ما هر روز داریم از این فضای ابری، حالا چه خواسته چه ناخواسته و چه آگاهانه و چه ناآگاهانه استفاده میکنیم. همون گوگل درایو و گوگل فوتوزی که گفتم رو بذارید کنار، یوتیوب، اسپاتیفای و حتی نتفلیکسی که حالا بعداً شاید تو ایران استفاده بشه، همشون یک فضای ابری سوار هستن. تمام ویدیوهایی که داخل یوتیوب و داخل نتفلیکس، تمام آهنگایی که داخل اسپاتیفای، همشون تو یک فضای ابری بارگذاری شدن و ما داریم اونا رو از یک فضای ابری میخونیم و ازشون استفاده میکنیم. و اگه اون فضای ابری نباشه دیگه نه یوتیوب داریم، نه نتفلیکس داریم، نه اسپاتیفای داریم و همشون دارن یک فضای ابری استفاده میشن. فضای ابری که میشه گفت تا هزاران ترابایت و پتابایت میرسه و تمام اون اطلاعاتی که داخل اون نرم افزار و اون پلتفرم وجود داره رو داخل اون فضای ابری آپلود میکنن. همین سعی کردم خیلی خلاصه در مورد اینکه فضای ابری یا کلاود چیه، چطوری کار میکنه، موضوع معایبش رو توی آینده قراره چه اتفاقاتی بیفته صحبت بکنم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و حتما واسه دوستاتونم بفرستید. نظرتون در مورد کلان کلاود و فضای ابری داخل کامنت ها بنویسید. تا ویدیو بعدی خیلی مخلصم. خدا نگهدار.